اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. درود سلام کچھ خیریت. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. میں ہی پڑھ لیتا ہوں. خوب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علیکم السلام. خوب هستی شما؟ بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ بله ما خوب هستی. خانواده همه شما خوب هستن؟ بله آنها خوبند. خانواده شما چی خبر؟ هم خوب هستن. شما داری چی کار میکنید تحسین فاطمه؟ من دارم درس میخوانم. خانواده شما چه خبر؟ بله آنها خوبند. خانواده شما چی خبر؟ آنها هم خوب هستن. خب شما بفرمایید شما کتاب کار نوشتی؟ نه آقا الان ننوشتم. من مشغول بودم. تا درس چندم نوشتی؟ کتاب کار تا چند درس نوشتی شما؟ من 12 درس نوشتم. خیلی خوب. درس 13 ننوشتی؟ نه آقا الان ننوشتم. انشاءالله فردا می نویسم. فردا می بله نویسم. می خب نویسم. بنویسید. فردا بنویسید کامل کنید. بله خوب شما بفرمایید درس 13 تمام کردیم ما. درس 13 در مورد چی بود؟ در مورد طبیعت بود. طبیعت بود. خوب شما بفرمایید فصل بهار فصل چندم سال است؟ فصل بهار فصل اول سال است. فصل زمستان فصل چندم سال است؟ فصل زمستان فصل چهارم سال است. ماه شهریور ماه چندم سال است؟ ماه شهریور ماه ششم سال است. ماه آذر ماه چندم سال است؟ ماه آذر ماه نهم سال است. خوب شما بفرمایید بعد از آذر کدام ماه است؟ بعد از آذر ماه دی است. بله دی ماه دی است. دی است بله. قبل از شهریور کدام ماه است؟ قبل از شهریور مرداد ماه است. ماه مرداد است. خیلی خوب. شما بفرمایید فصل پاییز در کدام ماه است؟ فصل پاییز در مهر آبان آذر ماه است. در ماههای مهر آبان آذر. بله. خیلی خوب. شما این ماها و فصلها یاد گرفتید؟ خوب یاد گرفتید؟ بله آقا یاد. خیلی خوب. کائنات فاطمه سلام علیکم. آقا یک دقیقه. کائنات فاطمه سلام. خوب هستی شما؟ بله ما خوبیم. من خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبند. خانواده شما چطور؟ آنها هم خوب هستن. خوش میگذره؟ بله زندگی خوش میگذره. شما داری چی کار میکنی؟ من دارم درس می نویسم. اصلا کتاب کار می نویسم. شما کتاب کار نوشتی؟ درس 13 می نوشتم. خیلی خوب. خب شما بفرمایید شما فرزند چندم خانواده هستی؟ من فرزند دوم خانواده هستم. خب در خانواده شما چند نفر زندگی میکنند؟ در خانواده من 5 نفر زندگی میکنند. خیلی خوب. شما از درس راضی هستی؟ بله خیلی راضی هستم. خب شما شام نخوردی؟ حالا نخوردم. خب سبیکه سلام. شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. بله منم خوب هستم. یک سال چند فصل دارد؟ یک سال 4 فصل دارد. زمستان فصل چندم سال است؟ زمستان فصل چهارم سال است. خب شما بفرمایید پدر شما چند فرزند دارد؟ پدر من 3 فرزند دارد. 3 فرزند؟ شما فرزند چندم خانواده هستی؟ من فرزند ششم خانواده هستم. فرزند؟ ششم. این معجزه شد. یعنی آپ کے پاپا کے 3 بچے ہیں اور آپ چھٹے نمبر کی ہیں. 3 میں سے چھٹے نمبر کیسے ہو سکتا ہے؟
ببخشید. بله پدر شما چند بله پدر شما چند فرزند دارد؟ 6 فرزند دارد. 6 فرزند دارد. بله فرزند دختر چند تا دارد و فرزند پسر چند تا دارد؟ فرزند دختر 3 دارد و فرزند پسر 3 دارد. بله 3 فرزند پسر و 3 فرزند دختر دارد. شما فرزند چندم خانواده هستی؟ من فرزند ششم خانواده. خوب شما بفرمایید شما کتاب چندم میخوانی؟ من کتاب دوم میخوانم. اسم فرزند سوم پدر شما چیست؟ اسم فرزند سوم پدرم پدرم منتظر رضا است. بله منتظر است. خوب آقای منتظر. خوب شما بفرمایید خانه شما در طبقه چندم است؟ خانه من در طبقه اول است. شما کدام هوا بیشتر دوست داری؟ من بگید هوای بارانی، هوای بارانی، هوای برفی یا هوای مثلا ابری بیشتر دوست خب دارم. شما بفرمایید هنگام سیل چه کسانی به مردم کمک میکنند؟ هنگام سیل چه کسانی به مردم کمک میکنند؟ هنگام سیل امدادگران هنگام سیل پلیس و امدادگران به مردم کمک میکنند. کمک میکنند. خوب گل زهرا سلام، شما خوب هستی؟ گل زهرا صدای من میرسه؟ بله السلام علیکم آقا. و علیکم السلام. خوب هستی شما؟ بله من خوبم، شما خوبید؟ منم خوب هستم. شما بفرمایید شما داری چه کار میکنی؟ دارم درس میخوانم. خوب بدمزه ترین غذایی که شما خوردی چه بود؟ بله بله آقا. بله دیگه طوطے اڑ گئے. کھچڑی. گل زہرا بدمزه ترین غذایی که شما خوردی، غذایی که شما خوردی چه بود؟ متوجه شدید گل زهرا؟ بله آقا. بله بدمزه ترین غذایی که شما خوردی چه بود؟ بدمزه ترین غذایی که خوردم بادمجان بود. بله دیگه دخترها بادمجان را دوست ندارن. بله این دخترها چیکار کنیم؟ این دخترها بادمجان دوست ندارن. ولی میدونی بادمجان؟ بلی بیگن. بله بادمجان. آقا کریلا. بله بادمجان. بله آقا کریلا. بله کریلا. خب ولی میدونی بادمجان اولین مسلمین در سبزیجات است. اولین مسلمین در سبزیجات است، یعنی اول کسی هست که در سبزی ها ایمان آورده. سبزیوں میں سب سے پہلے پھل ہے، یہ سبزی ہے جو ایمان لایا، اسلام لایا. ولی دخترها بادمجان را دوست ندارن. بلی آقا. ببین این دخترها نمیدونم چرا از راه راست کج شدن، سیدھے راستے سے کب بھٹک گئی نا. مسلمانوں را دوست ندارن، مسلمانوں کو پسند نہیں کرتی. خوب کریلا نہ دیگه کربلا نه کریلا. خوب کریلا ببین کریلا اگر شما میدونید کریلا چقدر مفیده. کریلا چقدر مفیده. آنهایی که قند خون دارن، آنهایی که قند خون دارن. قند خون یعنی شوگر. آنهایی که قند خون دارن برای آنها خیلی مفید است. و آنهایی که خونشان مثلا فاسد است. خون فاسد یعنی خون جن کا خراب ہے، خون گندا ہو رہا ہے، خراب ہو رہا ہے، برای خون خیلی مفید است کریلا. کریلا شما بله صبح ناشتہ بخورید. صبح ناشتہ بخورید. ناشتہ یعنی ناشتہ یعنی نهار. کریلا بله آب کریلا ناشتہ بخورید، خیلی مفید ہے. بله سب چیز کنٹرول ہو جاتی ہے جسم کی، خون کی. ایک مہینہ اگر لگاتار آپ نے
کریلے کا جوس صبح صبح نہار میں پی لیا تو بل من خوردم ولی می دونید کریلا ہمیں بھی گویا کریلا چیاز کڑوے کو کیا کہتے ہیں بھول گیا کڑوا تل ہمیں بھی گویا کریلا تل خاص تل ہے نہیں کڑوا تلخ ہمیں بھی گویا کریلا تل خاص ولی می دونید برگ پپیتا پپایا کہتے ہیں پپایا برگ پپایا ترش ترین چیزی هست ترش ترین اگر کسی بلد مثلا نمیدوند یه دفعه برگ پپایا را بگیرد و عرق بگیرد و یکم مزه کند میبین کریله خیلی مثلا کام است کریله خیلی کام است یعنی پپیتے کا پتا اگر کسی نے اس کا تھوڑا سا منہ پہ رکھ لیا اور اس نے کریلا پیا ہوگا تو کریلا کچھ بھی نہیں ہے کڑوا کچھ بھی بله این میدونی برگ پپایا در چه چیز مفید است در دینگو در ملاریا ڈینگو آپ پلیٹس جب گر جاتی ہیں کاؤنٹ تو پپیتے کا پتا کا عرق لیجئے ایک چمچ پی لیجئے ہزاروں میں بڑھتی ہیں ایک دم سے 80,000 ایک ساتھ بڑھ جاتی ہیں پلیٹس منم خوردم دیگه ایک بار منم برگ پپایا بله خوردم خیلی ولی کریلا هیچ تلخی نیست کریلا بله در مقابل این برگ پپایا هیچ تلخی نیست یعنی کریلا اس کے مقابل کچھ نہیں ببینین این کلاس شد الان ذائقه والی کلاس بله خب شیرین ترین چیزی که شما خوردی گل زهرا چی بود شیرین ترین چیزی که شما خوردی چی بود بله آقا شیرین ترین چیزی که شما خوردی چی بود بله گل زهرا نمیدونم چرا شما اینقدر چیز میکنید خیلی راحت سوال میکنم خانم معصومه سمانی سلام شما خوب هستید وعلیکم السلام منم خوبم شما داری چیکار میکنید دارم درس میخوانم شما بفرمایید یک سال چند فصل دارد یک سال نه بله یک سال 12 فصل 12 فصل دارد نہیں چہار فصل دارد سوری مہینہ یک سال چند ماہ دارد کیا گا یک سال چند ماہ دارد یک سال 12 ماہ دارد خوب شما بفرمایید ماہ فروردین بعد از ماہ کدام ماہ است ماہ فروردین بعد از کدام ماہ است ماہ فروردین بعد اردی بهشت نه دیگه قبل از اردی بهشت است ماه فروردین قبل از اردی بهشت است ماه فروردین بعد از کدام ماه است بعد بولے نا آقا دیگه فروردین ماه فروردین بعد از کدام ماه است بعد از اسفند بارہواں مہینہ اسفند ہے نا تو بعد کے بعد پہلا مہینہ آتا ہے اس فروردین بعد از ماه اسفند است خوب خانم معصومه سمانی شیرین ترین چیزی که شما خوردی چه بود شیرین ترین چیزی که شما خوردی چی بود آپ نے جو چیزیں کھائی ہیں ان سب میں سب سے میٹھی چیز جو آپ نے آج تک کھائی ہے وہ کیا ہے شیرین ترین چیزی که شما خوردی چی بود بستنی بله شیرین ترین مثلا بله بستنی رسگلا شیرین تر از چیزه شیرین تر از بگید بستنی است رسگلا شیرین تر از بستنی است
بله شیرین تر از بستنی خیلی چیز ها دارد، شیرین تر از بستنی خیلی چیز ها دارد. آئس کریم سے میٹھی تو اور بھی بہت سی چیزیں ہیں، خالی رس گلہ ہی تھوڑے. اچھا گلاب جامن کو کیا بولتے ہیں؟ نہ دیکھیے رس گلہ بولتے ہیں اپنی زبان میں، تو فارسی میں وہی بولیے رس گلہ. شیرین ترین چیزی کے من خوردام رس گلہ بود. رس گلا. رس گلہ بله. اونهایی که اهل بنگال هستن رسو گولا. بله. بله اونهایی که اهل بنگال هستن، اهل کلکته هستن، اونها میگن رسو گولا. بله. ولی ببین شیرین تر از رسگلہ میدونی چیه؟ شیرین تر از رسگلہ چیه میدونی؟ نہ آقا. بله بنگالی سفید والا جو ہوتا ہے. بله گلاب جامن سے زیادہ میٹھا ہوتا ہے بنگالی، جیسے سب وائٹ کلر کا جو ہوتا ہے وائٹ نا. والا. جی جی بله ان بنگالی شیرینی بنگالی یعنی وائٹ والا جو ہوتا ہے وہ بنگالی. شیرین تراس رسگلہ یعنی شیرین ترین چیزی که من خوردم این همین بنگالی بود. متوجه شدید یا نه؟ بله آقا. بلی. خیلی خوب. خوب خانم معصوم سمانی، خوب بیشترین غذایی که شما خوردی چی بود؟ غذای بیشترین غذایی که شما خوردی. من میدونم شما چی خوردی. بیشترین غذایی شما خوردی چی بود؟ بله بیشترین غذایی که شما خوردی چی بود؟ یعنی زیادہ سب سے زیادہ کھانا جو آپ نے کھایا ہے وہ کیا ہے؟ من میگم مثلا شما فلافل خوردی. فلافل. بله بیشترین غذایی که من خوردم ساندویچ است. ساندویچ بود. ساندویچ بود. بیشترین غذایی که شما خوردی بله ساندویچ بود. من میدونم شما بریانی. بریانی. بله بریانی هم خوردی. خیلی خوب. انشاءالله که هرچه که میخواهی بخوری. خیلی خوب. شب و اطهر سلام. شما خوب هستید؟ علیکم السلام. من هم خوبم، شما خوبی؟ من هم خوب هستم. شما بله ببین خوبم کی جگہ کرو خوردم. بله من هم خوبم. کھانے پینے کی باتیں چل رہی. بله خوب. شب شما بخیر. شب و اطهر. شب شما هم بخیر. شما داری چی کار میکنی؟ من دارم درس میخوانم. شما بفرمایید. اردیبهشت قبل از کدام ماه است؟ ماه اردیبهشت قبل از کدام ماه است؟ اردیبهشت قبل از خرداد است. بله ماه اردیبهشت قبل از ماه خرداد است. شما بفرمایید گرم ترین ماه سال کدام است؟ گرم ترین سال ایران گرم ترین ماه سال کدام است؟ گرم ترین ماہ سال تابستان است. نہ ماہ گرم ترین ماہ سال کا سب سے گرم مہینہ. گرم ترین سال بلے گرم ترین ماہ سال کدام است؟ گرم ترین ماہ سال کا سب سے گرم مہینہ. گرم ترین ماہ سال کدام است؟ تابستان است. نہ دیکھیں تابستان کے ماہ نہیں، تابستان فصل ہے. گرم ترین ماہ سال کدام است؟ آپ کہہ دیجیے گرم ترین ماہ سال مثلا جوائیے مثلا جوائیے یعنی جولائی. اب جوائن بھی کہہ سکتی ہیں جوائن جون مثلا. بدلے گرم ترین ماہ سال جوائن است. جوائن یعنی جون گرم ترین ماہ سال جوائن. بله یا بله متوجه شدید یا نه؟ بله. خب شما بفرمایید شما برای تفریح میروی؟ در تعطیلات تابستان شما برای تفریح میروی؟ نه من تفریح نه. برای تفریح نمیروم. شما خب پس شما در تعطیلات تابستان چه کار میکنی؟ چیه؟ در تعطیلات تابستان شما چه کار میکنی؟ من بله من در خانه میمانم استراحت میکنم.
من در تعطیلات مثلا در تعطیلات تابستان گرمیوں کی چھٹیوں میں من مثلا بگید خانہ ہائی بستگان میروم، خانہ ہائی بستگان میروم، بلے گھر رشتہ داروں کے گھر جاتی ہوں مثلا. بله. خوب سکینه سلام، شما خوب هستی؟ بله سلام علیکم. شما خوبی؟ منم خوب هستم. شب شما بخیر. شب شما بخیر. شما داری چی کار میکنی؟ من دارم درس میخوانم. یک هفته چند روز دارد؟ یک هفته 7 روز دارد. چهارشنبه روز چندم هفته است؟ روز پنجمه، روز پنجم هفته است. چهارشنبه روز پنجم هفته است. ایک بات آپ لوگ سب غور سے کریں، جب بھی سوال چندم سے ہوگا اس کا جواب عدد ترتیبی آئے گا. ترتیبی یعنی کوئی وصفی گنتی. ماہ چندم، ماہ پنجم، روز چندم، روز پنجم، کتاب چندم، کتاب ششم، فرزند چندم، فرزند دوم. چندم سے جب بھی سوال ہوگا اس کے جواب میں عدد ترتیبی آئے گا. عدد جسے وصفی بھی کہتے ہیں. یا بگید ہر جا کے عدد ترتیبی یعنی وصفی باشد، عدد وصفی باشد در سوال آن چندم می آیا. جب بھی جواب میں، جب بھی کسی عبارت میں اگر عدد وصفی یعنی ترتیبی گنتی ہوگی تو اس کا سوال میں چندم آئے گا. خیلی خوب سکینه تلخ ترین چیزی که شما خوردی چی بود؟ تلخ ترین چیزی خوردم کریلا بود. نه کریلا بله. خوب ترش ترین چیزی که شما خوردی چی بود؟ ترش ترین چیزی که شما خوردی من بگی مثلا ترش ترین چیزی که من خوردم لیمو بود مثلا. لیمو بود. خوب شور ترین چیزی که شما خوردی چی بود؟ شور ترین چیزی که شما خوردی چی بود؟ بگید نمک بود. شور ترین چیزی که من خوردم نمک بود. شور یعنی نمکین. شور ترین چیزی که من خوردم نمک بود. بله؟ زیبا ترین لباسی که شما پوشیدی چه بود؟ زیبا ترین لباسی من بله؟ چادر بود. چی بود؟ چادر. چادر؟ ہاں یعنی زیبا ترین لباسی که من پوشیدم چادر بود مثلا، روسری بود مثلا، کت و شلوار بود مثلا. زیبا ترین لباسی که من پوشیدم ساری بود. ساری یعنی ساڑی مثلا. لڑکی کہیں گی مثلا زیبا ترین لباسی کے من پوشیدم ساڑی بود مثلا. ساری بڑے نہیں ہوتا فارسی میں. نہ من یہ مثلا نہ گفتم کہ شما پوشیدی، من گفتم مثلا. خوب شما بفرمایید شما در تعطیلات تابستان چکار میکنی؟ بچه کسانی میروی؟ خوب نگاه کنید ما امشب چه میخوانیم؟ کتاب کار درس 13 طبیعت. درس 13 در مورد چی بود؟ آقای نیحال سلام، شما خوب هستی؟ کتاب کار نوشتی؟ اشکالی ندارد. وقتی کتاب سوم شروع میشه مینویسی. بله ننوشتی اشکالی ندارد. وقتی کتاب سوم شروع میشه مینویسی. بله چون در که بله دیگه همه می نویسن اون وقت همه می نویسن چون همه نمره نیاز دارن کیونکہ سب کو نمبر چاہیے. بله من در کتاب سوم برای ہر یک درس 3 نمرے می گزارم شفاہی. کتاب کار کے ہر درس کے 3 نمبر رکھوں گا میں، یعنی 10 نمبر ہاف کتاب کے 10 نمبر کا 10 سوالوں کا ہوا 10 درس کا تو 30 نمبر اورل ایگزام کے دیے جائیں گے فری میں. اگر لکھی ہے کسی نے، نہیں لکھی تو ہر درس کے حساب سے 3 نمبر کاٹ دیے جائیں گے. خوب درس 13 اور ابھی اور بھی رکھوں گا. حضور و غیاب کا بھی کرنا ہے، کون کتنا غائب اور حاضر ہوتا ہے اس کے حساب سے بھی. خوب درس 13 طبیعت. طبیعت یعنی نیچر. نیچر.
خوب متن زیر خلاصہ ہے متن دماوند، نیچے ایک متن ہے، یہ پورا دماوند کا جو درس تھا کتاب میں اس کا خلاصہ ہے. آن ربے نویسی، اس کو لکھیے، اس کو نقل کرنی ہے. یعنی یہاں پہ لائن چھوٹی ہوئی ہے نا، من رائٹنگ سدھارنے کے لیے ایسے لکھنا ہے، جیسے میں یہاں رائٹنگ بگاڑنے کے لیے لکھ رہا ہوں، ایسے آپ کو رائٹنگ سدھارنے کے لیے لکھنا ہے. بھلے خوب. دو جملے بسادید، بل ببین این بلے چشماتن ببندید، اپنی آنکھیں بند کر لیجئے. و حتماً بدونید کہ از این سوالہ حتماً می آید، جملہ بنانے کا سوال حتماً ہوگا. جملے بسازید. خاموش، جملے بسازید. خاموش. خاموش بھی کو نام. بفرمایید من نشنیدم. خاموش. دوباره بله. من هنگام خواب، من هنگام خواب لامپارا خاموش میکنم. یا مثلا هنگامی که آتش مثلا میگیرد، بله امدادگران آتش را خاموش میکنند و مردم را نجات میدهند. متوجه شدید؟ بلے. گردش. گردش. من در فتحان بخوانم برای بله. من در تعطیلات تابستان برای گردش به کشمیر میروم. بله. یا من در تعطیلات تابستان با خانواده برای گردش به دریاچه مازندران مثلا هرچه میخوای میروم. بله. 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 مثلا شما میتونید بگید مثلا من در تعطیلات تابستان با خانواده‌ام برای گردش به کاخ سرخ رفتم. کاخ سرخ یعنی ریڈ فورٹ، لال قلعے. بله. بله دیگه. کیا کہیں گے لال قلعے کو؟ کاخ سرخ. بله. کاخ سرخ، یا آپ وہ بھی کہہ سکتے ہیں قلعہ سرخ. بله دیگه اشکالی ندارد. خوب. لذت بخش دیدم. درباری جمله پرسشی. درباره یہ جمله پرسشی بسازید. شما درباری آب و هوای ایران چه میدانی؟ شما درباره آب و اور هوای آیا اسماعیل درباری طبیعت ایران سوال کرد؟ بله. مثلا شما مثلا بگید مثلا پدرم از من درباره درس سوال کرد، میرے پاپا نے مجھ سے درس کے بارے میں پوچھا. جملہ نہ دیگه جمله پرسشی. بله. شما درباره امام حسین علیه السلام چه میدانی؟ بله. من درباره حضرت امام حسین مثلا چه میدانم؟ میدانم که ایشان فرزند حضرت زهرا هستند. مثلا لذت بخش دیدم. لذت بخش ترین منظری که من دیدم کنار دریا بود. بله. لذت بخش ترین جایی که من دیدم کنار دریا هنگام غروب آفتاب کنار دریا بود. بله. بین یعنی بیچ. مثلا شهر ما کوه دماوند بین تهران و آمل قرار دارد. نه شما از کتاب جمله نہ سازید. مثلا ٹھیک ہے کتاب سے بھی بنایا ہے لیکن اپنے پاس سے بگید. مثلا بگید شہر ما بین مراد آباد و میروت قرار دارد. میرا شہر میرٹھ اور مراد آباد کے بیچ میں ہے. راجستھان بین گجرات و دہلی قرار دارد. بله دیگه اینم خوبه. راجستان ایالت راجستان بین گجرات و دہلی قرار دارد. بله. خیلی خوب. مثلا بہار بین بنگال و اتر پردیش قرار دارد. بہار بنگال اور یو پی کے بیچ میں. خوب. خنک. آب و ہوا بگید مثلا آب و ہوائی خانه ما بازی مذهب. بگید مثلا آب و هوای کشور ما مثلا گوناگونی دارد، یا کشور ما آب و هوای گوناگونی دارد.
بعضی از جہاں ہوا گارمت، بعضی از جہاں ہوا خنک خنک است، بعضی است ہوا بارانی نام است. تصویر ہے زیر رب نویسید. گل زهرا هستی؟ گل زهرا شما چرا حرف نمیزنی؟ بله دیگه سب گل آل زهرا چرا حرف نمیزنن؟ بله آقا. بله آل زهرا نام تصویر های زیر را بنویسید. بگید شما ننویسید بگید. اینجا به چه بنویسم؟ آتش سوزی. بله دیگه ایشون یاد نگرفته. آتش سوزی. آتش نہ ببین نگاہ کنید من در کتاب اول آتش. گفتم پہلی کتاب میں کہا تھا کہ ہم کہتے ہیں آتش، فارسی کہتے ہیں آتش. بگید آتش سوزی، آتش سوزی. نگاہ کنید روشن می کنند. روشن میکند، خاموش اینجا چه بنویسم؟ ہمیں چرا ہمیں حرف نہیں میزنن، یکی ہمیں حرف بزنید. بگید مثلا ایک ساتھ کا مطلب یہ ہے کہ ایک کے پیچھے ایک بولے آپ، چاہے بات میں بولے چاہے جواب سب نے دے دیا ہو. غرق می شود. اینجا چه تماشا بنویسم؟ میکند، اینجا نجات میدهد. نجات میدهد. اینجا چه بنویسم؟ آبشار، آبشار ہے رودخانه ہے؟ رودخانه. دیکھ لو اگر جھرنا ہے تو آبشار ہے اور اگر یہ ندی ہے تو رودخانے. رودخانه. زلزلی، زلزلے، گردش. میدونید اینجا کجاست؟ میدونید اینجا کجاست؟ بله این قم است، این حرم حضرت معصومه، این مسجد اعظم. بله حرم این اینجا مدرسه حجتی است. اینجا یہ رودخانه است، ساوے، رودخانه ساوے. ساوے کا نام سنا ہے؟ دریائے ساوا خشک ہو گئی. بلے. قم سے نزدیک ایک ساوا ہے، وہاں سے ندی آ رہی ہے. خوب پانی نہیں رہتا اس میں، بہت کم، بس ٹخنے بھیگ جائیں. میرے ایران جانے سے پہلے اس میں سیلاب آ گیا تھا تو یہ منظر تھا وہاں پہ ساری کا، کیونکہ وہ پارکنگ بنا رکھی ہے. سب جتنے بھی زائرین آتے ہیں پارکنگ میں گاڑی کھڑی رہتی ہیں. ایک دم سے سیلاب آیا، یہ حال ہو گیا تھا وہاں. تو ساوا کا نام کسی نے نہیں سنا؟ آپ کیسے مسلمان ہو؟ رسول کی ولادت کے بعد کیا کیا معجزات رونما ہوئے تو اس میں ایک یہ تھا آتش قدہ فارس خاموش ہو گیا تھا. فارس کا آتش قدہ جہاں پہ ہمیشہ سے آگ جلی چلی آ رہی تھی وہ بجھ گیا تھا. دریائے ساوا خشک ہو گئی تھی. دریائے ساوا خشک ہو گئی تھی. رسول کی ولادت میں کچھ معجزات ہوئے تھے نہیں ہوئے تھے؟ جی بولے آقا. انہیں میں سے ایک کیا دریائے ساوا خشک ہو گئی. وہی ساوا آ رہی، ساوا سے چل کے آ رہی ہے. تو یہ بالکل ٹخنے بھیگ جاتے ہیں، بس اتنا پانی رہتا ہے. اور یہ اسٹینپ کتنی ہے کہ یہ اس میں بس بھی کھڑی ہو جائے تو ڈوبی بھی رہے گی، ڈبل بس بھی کھڑی ہو جائے، اتنا گہرا ہے. ابھی میرے ایران جانے سے پہلے سنا ہے یہاں سیلاب آ گیا تھا. یہ دیکھیے حرم دکھ رہا ہے شہزادی کا، معصومہ قم کا. یہ اور گاڑی دیکھیے کیسے تیر رہی ہیں. خوب نگاہ کنید. اینجا چه بنویسیم؟ چشمه. چشمه. اینجا چه بنویسم؟ خاک. اینجا گل. گل. گل یعنی گارا، گل کہتے گارے کو. اینجا چه بنویسم؟ کنارے دریا. کنارے دریا یا ساحل. کنارے دریا بھی لکھ سکتے ہیں، ساحل. اینجا چه بنویسیم؟ دریا. دریا. نگاہ کنید. الان یکی آل زہرا هستی شما؟ شماره یک بفرمایید. جاهای خالی را با واژه‌های داده شده کامل کنید. خالی جگہوں کو دیے ہوئے ورڈ سے فل کیجئے. یہ بفرمایید. یک سال 4 فصل دارا. 4 فصل دارا. یک سال. بله. خانم علمین کالوانی سلام، شما خوبی؟ خانم عالمین کالوانی صدای من میرسه؟ سلام. بله سلام. شما چرا دیر می آئی؟ مشغول بودی. خانم عالمین کالوانی یک شنبه بعد، یک شنبه امتحان نیمه داریم. امتحان نیمه داریم، یعنی سنڈے کے دن آئندہ ہاف کتاب کا ایگزام ہے. آماده باشید.
خوب بفرمائیں بله شماره دو انشاءالله. خانم علمی کالوانی شماره دو شما بله کامل کنید. مردم از آب مردم از آب خنک آب چاه برای خوردن و کشاورزی استفاده میکنن. ٹھنڈے پانی سے آپ کسانی کرتے ہیں آپ کے ہاں؟ نہیں آگے کا میں ریڈ نہیں کری تھی سوری. تبھی تو کہتے برائے ہیں خود جب خالی جگہ فل کرنی ہو تو آگے پیچھے سب دیکھنا چاہیے. مردم بله از آب چاه برای از خوردن و آب کشاورزی استفاده میکنن. لوگ کنویں کے پانی کو پینے میں اور کسانی کے لیے استفادہ کرتے ہیں. شماره سے تحصیل فاطمه شما کامل کنید. زمستان بعد از فصل پاییز است. بله زمستان بعد از فصل پاییز است. آقای کاشف شماره 4 شما بفرمایید. در فصل بهار هوا خنک است. نه خنک خنک است. در فصل بهار هوا خنک است. بله فصل خب بهار قائدات موسم فاطمه هوا شما شماره 5 بفرمایید. مسجد کفش فروشی و نه لباس فروشی کفش فروشی و لباس فروشی در اطراف در مدرسه اطراف مدرسه ماست. یعنی مسجد مسجد اور جوتوں کی دکان جوتوں کی اور دکان کپڑوں کی کپڑوں کی دکان دکان ہمارے مدرسے کے مدرسے اراؤنڈ ہے، ہمارے مدرسے کے اطراف میں ہے. بله جدول زیر را کامل کنید سبھی کے بفرمایید. من می بینم تو من میبینم تو میبینی او میبیند ما میبینیم شما میبینید آنها میبینند. بله گل زهرا شماره 2 نجات دهیم شما بفرمایید. من نجات من نجات دهم می دهم من نجات می دهم تو نجات می دهی تو نجات می دهد ما نجات می دهیم شما نجات می دهید آنها آنها نجات نجات می دهند. میدهند. بله خانم معصوم سمانی شماره 3 شما بفرمایید. پرسیدم من بله من پرسیدم من پرسیدم تو پرسیدی او پرسید ما پرسیدم ما پرسیدیم پرسیدیم شما پرسیدید آنها پرسیدند آنها پرسیدند. بله شب و اطهر صدای من میرسه؟ بله شب و اطهر بفرمایید. مانند مثال جیسے انہوں نے مثال دی ہے با استفادہ از کلمہ ہائی زیر نیچے کے کلماتوں کو یوز کرتے ہوئے وہ حرف کے نیچے کے حرف اور لفظ کے کو استعمال کر کے جملے بسازی. نگاہ کنی زیبا ترین طاؤس کے زیبا ترین طاؤس یا زیبا ترین پرندہی کے من دیدم طاؤس بود. سب سے خوبصورت پرندہ جو میں نے دیکھا مور تھا. شما بے فرمائی شب و اطہر لذیذ ترین غذا جوجے کباب. لذیذ ترین غذائی کے خوردام جوجے کباب. لذیذ ترین غذائی کے من خوردام جوجے کباب بود. بلے سب سے مزیدار غذا جو میں نے کھائی وہ جوجے کباب تھا. جوجے کسے کہتے ہیں؟ شبوتا جوجے کسے کہتے ہیں؟ چوزے کو کہتے ہیں جوجے. چوزا مرغی کا بچہ چوزا. بلے سکینے شما بھی فرمائید. شمارے 2 شلوغ ترین شہر تہران. نہ شہر ہائی شہری. شلوغ ترین شہری کے دیدام تہران. بلے شلوغ ترین شہری کے دیدم تہران بود یا شلوغ ترین جائی کے نہ شہری کے من رفتام تہران بود. سب سے زیادہ بھیڑ رش والا شہر جہاں میں گیا وہ تہران. بلے خوب آل زہرا پہ فرمائی. شمارے سے راغی ریحان شمارے سے بلند ترین کوہ دماوند. کوہی کے دیدام بلند ترین کوہی کے دیدام دماوند بود. سب سے بلند پہاڑ جو میں نے دیکھا سب سے اونچا وہ دماوند تھا. آل زہرا مرتب کنید شمارے 1 آب و ہوا دارائی ایران و طبیعت است گوناگون. مرتب کنید آل زہرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
ایران آب و ہوا، ایران درائے آب و ہوا و طبیعت گوناگون است. بله. ایران دارای آب و هوا و طبیعت گوناگون است. خوب. خانم علمین کالبانی شماره 2 شما مرتب کنید. دوستان من هر روز در را ما میبینیم کلاس. دوستان ما هر روز در را ما میبینیم کلاس. بله آقا یه لحظه. دوستان ما هر روز در را ما میبینیم کلاس. دوستان ما هر روز دوستان ما در بفرمایید. آن که بفرمایید. ما هر روز دوستانمان را در کلاس میبینیم. مانا کنید ہم ہر روز اپنے دوستوں کو کلاس میں دیکھتے ہیں یا ملاقات کرتے ہیں کی بات ہے. شمارے سے تحصیل فاتح میں شما مرتب کنید. مردم امدادگران را نجات میدهند. بلے دیگه آپ کے ہاں ایسا ہوتا ہے کہ لوگ امدادگران کو مدد کرتے ہیں. ہمارے ہاں تو امدادگر لوگوں کی مدد کرتے ہیں. ولی آخری بخشید. بلے میں فرمائید مرتب کنید. بلے تحسین فاتح متوجہ شدید. بلے دیگه خیلی خوب. امدادگران بلے مردم را نجات میدہند. بلے دیگه اشکالی نہ دارا. بعضی وقت ایسا ہو سکتا ہے بیچارے امدادگران خود ہی پھنس گئے ہوں تو لوگ بچاتے ہی ہیں. اشکالی نہ دارا. دین ہم خوب ہے. بعضی وقت امدادگران ہم گیر میکنن. گیر میکنن یعنی بنویسید جمله بله واژه جدید است. بنویسید بعضی وقت ها بله امداد گران هم گیر می کنند. یعنی گیر کردن کہتے ہیں پھنسنے کو. بھلے پھنس جانا گر جانا. گیر یعنی بعضی وقت امداد گران ہم گیر بھی کنان. بعض اوقات ریسکیو ٹیم بھی پھنس جاتی ہیں. بھلے آن وقت چے وشے آن وقت مردم امداد گران نہ نجات میدن. آن وقت مردم امداد گران نہ نجات میدن. متوجہ شدید. نوشتید گیر کردن جی نہ جی. بلے متوجہ شد بگید. مثلا من درست گفتم چون بعضی وقت امدادگران ہم گیر میکنن آن وقت مردم امدادگران را نجات میدهند. بله خوب. با واژه چندم و چندم اور چند ورڈز کے ذریعے سے برائے پاسخ ذی نیچے کے سوالوں کے جوابوں کے پرسش مناسب بنویسی. نیچے جواب ہے ان کے مناسب سوال لکھنے ہیں. آقای کاشف هستی؟ بله بفرمایید. یک شنبه روز دوم هفته است. سوال مناسب بنویسید. چند یا چندم؟ روز دوم هفته چندم است. یک شنبه روز دوم هفته است. مانا کنید یک شنبه روز دوم هفته است. مانا کنید یعنی ہفتہ سنڈے. ہاں سنڈے ہفتے کا دوسرا دن ہے. سوال کیجئے. یک شنبه روز چندم هفته است. ابھی میں نے آپ کو کیا بتایا سب کو. جب بھی گنتی کہیں بھی عبارت میں عدد وصفی یعنی عدد ترتیبی آئے تو اس کے سوال میں چندم آئے گا. تو یہ بات تو طے ہو گئی چند نہیں آنا ہے چندم آنا ہے. یک شنبه روز دوم هفته است. یک شنبه روز چندم هفته است. یک شنبه روز دوم هفته است. کائنات فاطمه بله شما بفرمایید. بخوانید مانا کنید بعد سوال بنویسید. امروز درس 13 را میخوانیم. آج 13واں درس پڑھیں گے ہم لوگ. پڑھتے ہیں پڑھیں گے. پہلے سوال بفرمایید. امروز درس چندم را میخوانید.
بله میفهمم. امروز درس چندم را میخوانید؟ چونکه درس 13 عدد وصفی اومده، عدد ترتیبی، بس چندم میاد. مثلا امروز درس چندم را خواندید، میخوانید، امروز درس 13 را میخوانیم. خب شما بفرمایید آقای نهال، شماره 3. من 5000 تومان دارم. مانا کنید؟ 5000 تومان رکھتا ہوں. سوال بفرمایید. شما چند ہزار تومان داری؟ ہاں شما چند ہزار تومان داری. چندم کیوں نہیں کہا؟ کیونکہ گنتی یہاں پر 5 ہے، عدد ترتیبی نہیں ہے. شما چند ہزار تومان داری؟ من 5000 تومان دارم. سبھی کے شما شماره 4 بخوانید، مانا کنید، بعد سوال بپرسید. سوال بکنید. اسفند ماه 12 است، یعنی کہ اسفند سال کا آخری نہ مہینہ سال ہے. کا. کہاں ہے سال اور کہاں ہے آخری؟ بھلے بفرمائید. مانا کنید اسفند ماہ 12 است، یعنی اسفند 12واں مہینہ. بھلے اسفند 12واں مہینہ ہے. اسفند ماہ 12 است، اسفند 12واں مہینہ ہے. سوال بفرمائید. اسفند ماه چندم سال است؟ نه اسفند ماه چندم است، اسفند ماه 12 است. خب گل زهرا شما بفرمایید، بخوانید، مانا کنید، بعد سوال بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. یک هفته هفته روز است. مانا کنید، مانا کنید. ایک ہفتہ 7 دن کا ہے. بھلے ایک ہفتے 7 روز است، ایک ہفتہ 7 دن ہے. بھلے سوال بفرمایید. این هفت چند روز است. یک هفته چند روز است، یک هفته چند روز است، یک هفته 7 روز است. متوجه شدید؟ خانم معصوم سمانی نام فصلہ و ماہی آن را بنویسید. بھلے متوجہ شدید؟ ان فصلوں کے نام اور ان کے مہینے لکھیے، کیونکہ ہر فصل 3 مہینے کی ہوتی ہے. بفرمائید. شما شمارہ 1 بفرمائید. ان فصلیں خانم معصوم سمانی فصلیں بہار است. ان فصلیں بہار است. ماہ بنویسید. ماہ اول، ماہ دوم، ماہ سوم. ماہ اول فروردین، اردی بہشت، ماہ اردیبہشت، شب و اتھار. شما شماره 2 بفرمایید. این فصله کدوم فصل است؟ این فصل پاییز است. نه دیگه تابستان است. این بله گرمیوں میں پھل تابستان. پکتے ہیں، گرمیوں میں پھل پکتے ہیں. فصل تابستان. ماہ اول تابستان کا کون سا ہے؟ ماہ اول یہ برداد شہریور. ماہ سوم شہریور است. شہریور است. خود سکینه این کدوم فصل است؟ فصل پاییز. ماہ اول فصل پاییز کدام است؟ ماہ اول پاییز، ماہ اول پاییز مہر است. ماہ دوم آبان، آذر. ماہ سوم آذر. خوب آل زهرا شما بفرمایید. این فصل کدام فصل است؟ فصل زمستان است. فصل زمستان. ماہ اول زمستان ماہ اول زمستان دی بہمان اسفان. خوب تمرین شماره 10. خانم علمین کالوانی مانند مثال جیسے انہوں نے مثال دی ہے، با استفادہ کلمہ زیر نیچے کے ورڈز کو یوز کرتے ہوئے دربارہ، یہ وہ واجہ دربارہ اور دربارہ ورڈ لفظ، ایک نیچے کے ورڈ اور ایک یہ دربارہ ورڈ کو یوز کر کے جملے بنویسی، جملہ لکھیے. مثلا اسماعیل دربارہ طبیعت ایران سوال کرد. شما بفرمائیں شمارے یہ ایک مانند مثال. بله. شمال ایران شما درباره شمال ایران انشا نوشتید. بله چون ماضی سوال کرد یا ماضی یوز کیا تو آپ بھی ماضی یوز کیجئے. شما درباره شمال ایران انشا نوشتید. مانا کنید، مانا چی میشه؟
بلے آپ آپ نے نارتھ ایران کے بارے آپ نے میں ایسے لکھا. بھلے ٹاپک سبجیکٹ لکھا بھلے خوب. تحسین فاتح میں شمارے 2 شما پہ فرمائید. لبہا درباری شہرهای ایران گفتگو کردند. بله کردن چون ماضی است. چرا کردن چون ماضی است. بله اینجا چرا کردن چرا نوندال چون طلبها جمع است. طلبها درباره شهرهای ایران گفتگو کردند. مانا کنید اسٹوڈنٹس نے ایران کے سٹیز کے بارے میں باتیں کی. گفتگو کی بات. خوب آقای نحال شما پہ فرمائش شمارے سے. درباری آب و ہوای کشور شان مطالعه کردن. بله مانا کنید آنها درباره آب و هوای کشور شان مطالعه کردن. ان لوگوں نے اپنی کنٹری کی کلائمیٹ کے بارے میں اسٹڈی کی. خوب شمارے 11 آقای کاشف مانند مثال پاسخ مناسب را برائے پرسشائے زیر انتخاب کنی. جیسے انہوں نے مثال دی ہے. کیسے مثال دی ہے ابھی دی ہے بتائیں گے. ہر سوال کے لیے مناسب جواب چوز کیجیے. آگے پیچھے کر رکھے ہیں سوال کے جواب. جیسے انہوں نے شمارے یہ چرا مسیر دماوند در بیشتر وقت شلوغ است چون مردم ایران برای دیدن جنگل و دریائے خزر این مسیر را انتخاب میکنند. کیونکہ لوگ اس جنگلوں کو دیکھنے کے لیے اور دریائے خزر کو دیکھنے کے لیے اس سڑک کو اس راستے کو چوز کرتے ہیں. اس کا جواب یہ ہے. شما پہ فرمائے شمارے 2 در مسیر دماوند چه چیزایی وجود دارد. دماوند چه چیزایی وجود دارد. جوابش کجاست؟ دماوند نام دارد. بله در مسیر دماوند مانا کنید. اول مانا کنید در مسیر دماوند چه چیزهایی وجود دارد. وہ لاسٹ والا. احسن. در مسیر دماوند کے راستے میں چه چیزهایی وجود دارد. کون سی چیزیں موجود ہیں. نگاہ کنید در مسیر دماوند کوها دریا اور چشمه‌های زیادی وجود دارد. دماوند کے راستے میں بہت سے چشمے گھاٹیاں اور پہاڑ موجود ہیں. کائنات فاتح میں شمارے 3 بخانید و جواب تلاش کنید. بلند ترین ببخشید تلاش در اردو است. در فارسی تلاش کے معنی کوشش کے ہیں. یعنی پیدا کنید. جواب آن پیدا کنید. شمارے 3 بخانید و جواب آن پیدا کنید. جمله دوم دماوند بخانید نه شماره 3 بخانید. بلند ترین کوه ایران چه نام دارد. دماوند نام دارد. بله بلند ترین کوه ایران چه نام دارد. بلند ترین کوه ایران دماوند نام دارد. سبیکه شما بفرمایید. شماره 4 بخانید و جواب پیدا کنید. ایران جنگل و دشت دارد. پس بالاترین ایران جنگل و دشت دارد. بله آیا ایران جنگل و دشت دارد. بله ایران جنگل و دشت دارد. بله دیگه گل زهرا راحت ترین چیزی بله راحت ترین چیز در بله کوه دماوند در کجا قرار دارد. دارد بین دو شہر ایران. بین نہ دیکھیں یہ مزاری نہیں ہے. یہاں پہ جو بین بجائے گا بین 2 شہر تہران و آمل قرار دارد. بین مت بجوائیے یہاں. بله کوه دماوند در کجا قرار دارد. دماوند پہاڑ کہاں موجود ہے. بین 2 شہر تہران و آمل قرار دارد. 2 شہر ایران اور آمل کے بیچ میں موجود ہے. خوب این درس تمام شد. درس 13 انشاءاللہ فردا درس 14 واجهه جدید بنویسید وہ بھی آئید انشاءاللہ. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج. موفق باشید و خدا نگہدار شما. کتاب کار میری مامی نے دی تھی نا. ہاں تو وہ صبح تک مل جائے گی. وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو احمدآباد جانا ہے. احمد آباد یا تو گاندھی نگر. تو صبح کو ایسے لے جائیں میں بعد میں چیک کر لوں گا.
ٹھیک ہے، ابھی میں ایسے دیکھ لوں گا کہ ہاں لکھی ہوئی ہیں، باقی میں کلاس میں آؤں گا، صبح لے جائیے. صبح خدا حافظ.